برنامه این هفته ما یک برنامه ویژه هست در مورد به بهانه زادروز احمد شاملو دوستان تهیه کردن. این برنامه قرار بود 15 دسامبر انجام بشه ولی چون دوستمون آقای شاهرخ مشکین قلم در این روز یک برنامه اجرایی دارن در پاریس به نام عارفنامه که فلایرش هم اونجا هست، از همه دوستانم تشویق که همه تشویق میکنم در این برنامه شرکت بکنم. شاهرخ دو سال پیش هم در برنامه که در مورد شاملو بود همراه ما بود که متاسفانه امسال هم دوست داشت شرکت کنه که متاسفانه در فرانسه نیست، هنوز نرسیده. در دوستایی که در واقع این برنامه رو تهیه کردم آقای رضا نادر افشار، علی بدری، داوود پیرا، سحر فروتن و همراه با موسیقی آقای مهداد بران و ایفنیل انجام خواهد شد. این برنامه این هفتمون همطوری گفتم برنامه ویژه‌ای هست، بحث و گفتگوی خاصی نیست، یه مقدار اجرای اشعار شاملو خواهد بود و بعد یک سری توضیحاتی که دوستان خواهند داد. بیش از این هم وقتتون رو بگیرم. Majorité c'est persan, je vais parler en persan. بر حال اینجوری بود دیگه، ما شدیم آخرش علی موند و حوزش، این جریان ما شد و هیچ بی ربط هم نیست در رابطه با شاملو که تمام حرفهای کوچه رو جمع‌آوری کرده و در میدونید در کتابی به نام کوچه اینا رو جمع‌آوری کرده. هر چیزی که مثلا خود شاملو برگشت به من گفت این جمله‌ای که ما میگیم این مسئله چقدر برای من آب میخوره توی این کتاب توضیح داده. به هر حال حالا جریان امشب ما اینه که من قرار شد که هنرمندان عزیز رو معرفی کنم که برنامه شاعر عزیزمون احمد شاملو با عنوان شعری که زندگیست، همونطوری که خودش گفته، چون امشب برنامه ما فارسی و فرانسه است به هر حال بر طبق این من تنظیم کردم. خود شاملو میگه مزوغ پخت آئل ما بیوگرافی je suis convaincu que la poésie n'est pas le produit de la vie mais plutôt la vie elle-même. اول از هنرمنده مهمانمون شروع میکنیم، آقای Ifanil. Reza Can, tu peux me présenter? Alors Ifanil, c'est un membre, c'était pendant longtemps un membre régulier du Café Khayyam. Si vous êtes allé au Café Khayyam, vous l'avez sûrement vu. Alors, il est français, il est d'origine malgache. Alors son nom de famille, je vais essayer de le prononcer, c'est Rakoto Siroa. Rakoto Siroa. Celui qui arrive à le prononcer, il a une consommation gratuite au bar en vin. Voilà, donc on l'appelle Ifanil et c'est un grand connaisseur de la musique iranienne. Et il a fait, alors il m'a expliqué une fois qu'il a essayé différents modes de musique orientale, Moyen-Orient, Proche-Orient, Maghreb, et il a trouvé que la musique iranienne c'était la plus complète parce qu'il a une formation très classique de guitariste et qu'il pouvait avec donc cet instrument très complet qu'est la guitare, aller le plus loin possible à travers donc la musique iranienne. Et on a fait connaissance au Café Lit. Et alors c'est drôle de coïncidence parce que le premier travail qu'on a fait ensemble c'était sur un poème de Ahmad Shamlou, le poème que j'ai écrit, la légende de Ahmad Shamlou. Voilà. Et donc bah, tout à l'heure vous allez le voir à l'œuvre, c'est vraiment un virtuose de la guitare employé à la musique persane. رضا افشار نادری شاعر مترجم. آشنایی ما با ترجمه ایرج میرزا شروع شد، یه ترجمه خارق‌العاده. داوود پیرا که با هر دیدارمون در برنامه‌های هنری مختلف شعرهای شاملو و حافظ رو با هم از حفظ می‌خوندیم و این شور و شوقی که در داوود جان بود به ما انتقال میداد.
و خودش هم که میدونید قهرمان شطرنج هم هست و وقتی که من تلفنیشو من شهر کان زندگی میکنم باش تلفنی صحبت کردم برای برنامه ما، دیدم چقدر قشنگ همینجور تلفنی مثل مورهای شطرنج تمام برنامه رو چید. بعد خانم سحر فروتن نقاش هنرمند، چون خانم فروتن رو نمیشناختم رفتم روی سایتش، یه بیوگرافی خیلی ساده که از ته دل برمیاد و بر دل میشینه. به هر حال خیلی خیلی من به همه توصیه میکنم این بیوگرافیشو بخونید، چون خیلی زیباست و چند کلمه شو فقط من چند جمله شو: La peinture était pour moi une escapade vers la beauté et la couleur, une fenêtre furtive vers le monde bariolé des rêves. میدونید که ایشون هم تحصیلاتشو در رشته انفورماتیک میکرو الکترونیک جسکا دکترا. Mais elle finit pour dire: Je souhaite passer le reste de ma vie dans le monde de l'art et de la création. بعدش مهرداد بران، موسیقیدان عزیز که افتخار دادن با موسیقیشون یه رنگی به برنامه ما بدن. به هر حال همه شما میشناسید، من شخصا خاطره من برمیگرده به دوران نوجوانیم که با آهنگ سر اومد زمستون شروع شد، تا حالا که برنامه های متنوع متعدد هنری رو روی صحنه برده. برحال ما جمعی از دوستداران شاملو تصمیم گرفتیم که این علاقه و عشقمون رو که با شعر، شعرها و دنیای هنری احمد شاملو داریم رو با شما امشب قسمت کنیم. و هیچ ادعایی هم نداریم که متخصص اشعارش باشیم، فقط عاشقیم. حالا صحبت رو میدم به داوود جان. من باید از این میشینم چون این رو مطلب خیلی زیاده، خیلی ممکنه سریع باید برم جلو. برنامه امشب اسمش رو گذاشتیم، تیتر رو گذاشتیم شعری که یک زندگی است. سعی کردیم که برنامه هم یه مقدار متفاوت باشه با سالهای پیش، یه مقدار بیشتر به شعر شاملو نزدیک بشیم. به این خاطر میخواییم زندگی شاملو رو از بعد بیوگرافی شروع بکنیم و رویدادهای خیلی مهمی که تأثیر گذاشته روی شعر شاملو تو همین هنی که دهه های مختلف رو تهیم کنیم، دهه ده، دهه بیست، دهه سی، دهه چهل، که اینطوری بهتر بتونیم اون اصاره شعر شاملو و تمای اصلی شعرش رو اینجا با هم ببینیم. بیوگرافی شروع میکنم. شاملو از سال 1304 در تهران متولد شد. چون پدرش ارتشی بود همش دائم در مسافرت بودم، تحصیلات دبیرستان و با دبیرستان تو شهرهای مختلف. بعد خیلی سریع در سن 18 سالگی وارد جامعه شد. اولین تجربهش زندان رشت بود، به خاطر اینکه یه مقدار درباره تاریخ سالهای 20 میگم. همونطور که میدونید سالهای 20 ایران اشغال شد به وسیله متفقین، مسائلی که به وجود اومده بود، انتخابی که رضا شاه کرده بود، بعد اشغال کرده بودن ایران رو، همون که میدونید. و یه گروهی از روشنفکران، یه گروهیشون و یه سری ناسیونالیست ها طبیعتاً ضد روسا و با انگلیس ها یه جریانی به نام کبود درست کرده بودن. بعد شاملو هم جوون 18 ساله، پسر پدرش هم که ارتشی بود، توی این جریان افتاد و توی تظاهراتی در رشت به دست متفقین افتاد زندان. البته تو اونجا بعدا میگه که تو زندان وقتی که با افکار این مثلا طرفدارای این جنار آشنا شده بود، خیلی سریع ازشون فهمید که راهش اصلا به افکارش نمیخوره.
ولی ما باید بیایم سال 1000 و دهه اواسط دهه 20 1325 آشنایی شاملو با نیما. بذارید از زبان خود شاملو این آشنایی رو ببینیم چطوری بوده. نشانیشو پیدا کردم و رفتم در خونش، در زدم، دیدم مردی با همون قیافه‌ای که رسام ارژنگی کشیده بود اومد دم در. بهش گفتم استاد اسم من احمد شاملوه، شما را دوست دارم و اومدم به شاگردیتون. اونم سریع فهمید کلک نمیزنم. در من صمیمیتی یافته بود که اونو کاملا درک میکرد. دیگه خلاصه غالبا کار ما این شده بود. من مزاحم این مرد بودم و بدون اینکه فکر کنم دارم وقتشو تلف میکنم، تقریبا هر روز پیش اون بودم. و یه روز یه نامه برام نوشت، سال 1330 درست یادمه، 14 خرداد. عزیز من، این چند کلمه را برای این می نویسم که این یک جلد افسانه از من در پیش شما یادگاری باشه. شما واردترین کس به کار من و روحیه من هستی. حالا سررشته رو میدم دست نهانجام. بله، آشنایی با نیما یکی از بزرگترین تأثیرات رو شاملو گذاشت، نه فقط از نظر سبک شعری، شعر نیمایی که نیما داخلندش بود، خصوصا در رابطه با افکار شاملو. در واقع میشه گفت پایه های ستون شعری شاملو با آشناییش با نیما بوده، این آرمانگری، انسانگراییش. یعنی ستون اصلی شعر شاملو عشق، آزادی و عدالت اجتماعی. بعد از درست همون جریان، دو سال بعد از این جریان همون زندان رشت و افکار نیما در شوونیستی، ببینید چه تأثیری نیما اینجا رو شاملو میذاره که شاملو دیگه برای همیشه یعنی این از این افکار جدا نمیشه، افکار انسانگراییش. در اون شرایط سالهای 20، اواسط سالهای 20، یه شرایط استثنایی تو ایران به وجود اومده بود. شرایط سیاه می آمدن، استعفا می دادن، می رفتن، ولی از نظر آزادی‌های اجتماعی و سیاسی شاید استثنایی ترین دوره تاریخ ایران باشه. تا یعنی اون چند سال برای جوانی مثل شاملو که شاعر مسلک و تو اون جبه روشنفکری، مثلا با کسایی که همپیاد چیزی با صادق هدایت، نیما، تصورش رو بکنید تو مثلا تو این کافه نادری با چه شور و شوقی تو اون زمان فعالیت میکردن. شاملو چند تا نشریه تو همون زمان، یعنی سردبیر چند تا از این مجله‌های ادبی بود. بعد اولین کار شاملو اسمش هست آهنگ‌های فراموش شده. البته شاملو میگه که این مثل یک کودکی بود که تازه راه رفتن رو یاد گرفته بود، دستش رو میذاشت رو دیوار داره راه میره و هیچ وقت دوست نداشت تجدید چاپ بشه، اصلا خودش متنفر بود از این شعرش. تو اون شرایط شور و شوق شاملو، دومین اتفاق بزرگ برای شاملو آشناییش با ادبیات شعری جهان، ادبیات به طور کلی، که این به طریق فریدون راهنما که خودش خیلی تسلط خوبی داشت به شعر اروپایی و یک کتابخونه خیلی خیلی ارزنده ای داشت که در اختیار شاملو گذاشت. و شاملو که یه چیز حیرت انگیزیه که کسی که اصلا تحصیلات عالی نداشته، یعنی شما تصورش رو بکنید یه همچین جوونی 22 ساله اومده رفته نیما قبولش کرده، بعد با مثلا قولای اون زمان صادق هدایت یا مثلا دیگر روشنفکرها، یعنی باید چقدر کار کرده باشه. من خوب خودم فکر میکردم که یه همچین کسی که زبان فرانسه رو بلد نبود، یعنی تو همون پریود برای زبان فرانسه رو یاد میگرفت، بعدها دیدید چه ترجمه هایی کرده، حالا بعدا دوستان در راهش صحبت خواهند کرد. پس دومین اتفاق بزرگی برای شاملو افتاده
برای خصوصا با شعر سپید فرانسوی آشنا شد از طریق مطالعه شعرهایی مثل آراگون و ژاک خبر و مایاکوفسکی دیگران ریلکه و این شعر سپید رو شاملو خودش یعنی این شعر رو میگیره و این شعر رو متحول میکنه با آهنگین کردن کلمات و اینجا شعر سبک شعر شاملویی رو وجود میاره. البته در شعرهای بعدیش ما میبینیم که خیلی پخته تر و خیلی دیگه استادانه این کار میکنه. پس ما میتونیم بگیم شعر شاملویی در واقع شعر سپیدیه که شاملو تونسته متحولش میکنه. دهه 20 به این صورت تموم میشه، وارد دهه 30 میشه. در دهه 30 کاری که کار اولین کار جدیش، البته یک کاری شاملو داده به نام شعر سپید ارغنون که اسمش رو گذاشت بعد قطعنامه، در اونجا 4 تا شعر هست. شعر اولش گلهای پیراهن سرخ که نیما این شعر رو ازش خیلی تمجید کرده و میگه خوبه اینجا تو به مردم نزدیک شدی و میبینیم اون به اصطلاح رد پای نیما از نظر طرز تفکر انسانگرایش انسان دوستیش. در سال 30 با هوای تازه آغاز میشه. از نظر شعری دفتر هوای تازه خیلی پخته تر و خیلی توی سبک شعر مدل شعر سپید خیلی پخته تر. من برای اینکه یه مقدار بریم تو شعر، یه شعرش انتخاب کردم به نام زخم قلب آبایی که با مهرا جان اگه دست کنه با هم بخونیم. این شعر یه توضیح بدم درباره این شعر. این شعر برای اتفاق توی ترکمن صحرا اتفاق میفته. یعنی شاملو یه زمانی اونجا بوده، تو طرفدار کار میکرده با مردم ترکمن صحرا، تو آلاچیقاشون باشون زندگی کرده یه مدت خیلی کوتاهی. بعد داستانش به این صورته که یک معلمی بوده به نام آمانجان که در یک تظاهراتی کشته شده، گلوله خورده کشته شده و در واقع اسم شعر هست زخم قلب آمانجان. دختران انتظار، دختران امید تنگ در دشت بیکران، با آرزوهای بیکران در خلقهای تنگ. دختران امید آلاچیق نو در آلاچیقهایی که صد سال از سر جامعه تا مگر بشه کوفید، باد دیوانه یال بلند از تمنا را آشفته کرد. دختران رود گلالود، دختران هزار ستون شعله به طاق بلند دود، دختران عشقهای دور روز سکوت کار شبهای خستگی، دختران روز بی خستگی دویدن شب سرشکستگی. در باغ راز خلوت مرد کدام عشق، در رقص راهبانه شکرانه کدام آتش صدای کام، بازبان فواره‌تان را
خواهی بفراشت. افسوس موها نگاه ها به عوض عطر لغات شاعر را تاریک می کنند. دختران رفت آمد در دشت مه زده، دختران شب شبنم افتادگی رمه، از زخم قلب آبایی در سینه کدام شما خون چکیده است؟ پستانتان کدام شما گلداد در بهار بلوغش؟ و لبهایتان کدام شما، لبهایتان کدام بگویید در کام او شکفته نهان عطر بوسه؟ شبهای تار نمن باران که نیست کار، اکنون کدام یک شما بیدار میمانید در بستر خشونت نومیدی، در بستر فشرده دلتنگی، در بستر تفکر پردرد رازتان، تا یاد آن که خشم و جسارت بود به درخشانت تا دیر پا شعله آتش را در چشمان بازتان؟ بین شما کدام بگویید، بین شما کدام سیغر میزنید سلاح آبایی را برای روز انتقام؟ مرداد 1332 و شاملو دوباره سال 33 میفته زندان. بعد یه نکته رو بگم که در ایران اون زمان تمام جو انتلکتوال روشنفکر ایران همشون افکارشون چپ بودن مثل همه جای دنیا. بعد شاملو هم مستثنا نبود، عضو حزب توده بود. البته بیشتر تمام این روشنفکر ها اکثرشون میان چپ بودن. تو زندان قصر شاملو همون اتفاقی که برایش افتاد تو زندان دشت، اونجا از توده‌ای ها فوری فاصله میگیره و اینجا اون چون آزاداندیشه به طور کلی شاملو و این یک اتفاقی که براش میفته و اتفاق خیلی خیلی دردناکی که براش میفته، از دست دادن دوست خیلی خیلی که دوست صمیمیش بود، هم همفکرش بود، هم کارهای شاعریش همشه نقل میکرد، مرتضی کیوان بود که خیلی روش تأثیر میذاره. هم او هم یه شعر براش میگه و حتی سالهای بعد آخر عمرش هم یه شعر دیگه برای مرتضی کیوان میگه. و حاصل این تجربه در همین هوای تازه شعر مرگ نازلیه. مرگ نازلی در واقع مرگ وارتانه، وارتان سالخانیان که یکی از مبارزین اون دوره است که هم موقعی که شاملو در زندان بود همش نمی‌بردن چیز شکنجه و بالاخره زیر شکنجه جونش از دست میده و مرگ نازلی شعریه که برای بعداً اسمش در واقع اون موقع به اسم نازلی این منتشر کرد و به اسم نازلی گذاشت بمونه به خاطر این تعمیم بده به درمان برای تمام مبارزینی که زیر شکنجه جونشون رو از دست میدن. حالا شعر مرگ نازلی رو Thank you.
نازلی بهار خنده زد در غبان شکفت در خانه زیر پنجره گل داد یاس پیر دست از گلمان بدار با مرگ نهز پنجه میفکن بودن دست نبود شدم خاصه در بهار نازلی سخن نگفت سرفراز دندان خش بر جگر خسته بست و رفت جوجه مرگ فجی را در آشیان به میزه نشسته است نازلی سخن نگفت چو خورشید از تیرگی برآمد و در خون نشست و رفت نازلی سخن نگفت نازلی ستاره بود یک دم در این ظلام درخشید و جست و رفت نازلی بنفشه بود گل داد و مژده داد زمستان شکست و رفت چهار زندان است به هر زندان دو چندان نقد در هر نقد چندین حجر در هر حجر چندین مرد در زنجیر از این زنجیر یعنی یک تن زنش را در تب تاریک بختانی به ضرب دشنه ای کشته از این مردان یکی در ظهر تابستان سوزان نان فرزندان خود را بر سر برزن به خون نان فروش سخت دندان گرد آغشته است از اینان چند کس در خلوت یک روز باران ریز بر راه رباخاری نشستند کسانی در سکوت کوچه از دیوار کوتاهی به روی راه جستند کسانی نیمه شد در گورهای تازه دندان طلای مردگان را می شکستم من اما هیچ کس را در شبی تاریک و طوفانی نکشتم من اما راه بر مرد رباخانی نبستم من اما نیمه های شب زبامی بر سر بامی نجستم در اینجا چهار زندان است به هر زندان دو چندان نقد در هر نقد چندین حجره در هر حجره چندین مرد در زنجیر در این زنجیریان هستند مردانی که مردار زنان را دوست می دارند در این زنجیریان هستند مردانی که در رویاشان هر شب زنی در وحشت مرگ از جگر بر می کشد فریاد در زنان چیزی نمیابم گران همزاد را روزی نیابم ناگهان خاموش منم مادر دل کهسار رویاهای خود جز
جز انعکاس سرد آهنگ صبور این علفهای بیابانی که می رویند و می پوسند و می خشکند و می ریزند با چیزی ندارم گوش من اگر خود نبودیم من شاید بامدادی همچو یادی دور و لغزان می گذشتم از تراز خاک سرد پس جرم این است جرم این است. این هزار چشمه خورشید در دلم می جوشد از یقین احساس می کنم در هر کنار گوشه این شورزار یأس چندین هزار جنگل شاداب ناگهان می روید از زمین یقین گم شده ای ماهی گریز در برکه های آینه لغزید تو به تو من آبگیر صافی امینک به سهرش از برکه های آینه راهی به من بجو هرگز نبود دست من انسان بزرگ و شاد احساس می کنم در چشم من به آب شده عشق سرخ گون خورشید بی غروب سرودی کشن نفس احساس می کنم در هر رگم به هر تپش قلب من کنون بیدار باش قافله می زند جرس آبد شبی به رحمه‌ام از در چو روح آب در سینه‌اش دو ماهی و در دستش آینه گیسوی خیس او خزه بود چون خزه به هم من بانگ برکشیدم از آستانه یأس آه یقین یافته بازت Mon cœur jamais n'a été si rouge ni si ardent. Je sens aux pires instants de cette nuit accoucheuse de trépas que bouillonnent de certitude dans mon âme des sources de soleil par milliers. Je sens que subitement, en chaque coin et recoin de ce désert salé de la désespérance germe de la terre de frais bosquets par milliers. Ô toi, certitude égarée, ô poisson de la déroute, dans les entrailles des vasques du miroir tu frissonnes, je suis un bassin clair, à cette heure, à l'aube de l'amour. Depuis les vasques de miroir, cherche un chemin vers moi. Moi je pense que ma main jamais n'a été si large ni joyeuse. Je sens que dans mon œil, à la cascade d'une larme rougeoyante, respire le soleil d'un chant sans crépuscule. Je sens maintenant dans chacune de mes veines
À chaque pulsation de mon cœur, les grelots qui sonnent une levée de caravane. Elle vint un soir, nue à ma porte, tel l'esprit des eaux, deux poissons en son sein, dans sa main un miroir, mouillée sa chevelure odorante de mousse, tel de mousse enlacée. Je criais depuis le seuil du désespoir, ô certitude retrouvée, jamais plus je ne te laisserai. مدتی حالا خیلی گرفته است. وضع مالی زیاد خوب نیست. خلاصه تو حیات یه دونه درختی هم بود. سرم بالا کردم. نگاهم افتاد تو نگاهش. همه چی تموم شده. شاملو اینجوری پیام میکنه آشنایش با آیدا. سالای 40 سال 41 وارد سال دهه 40 میشیم. دوست داشتم که یکی از شعرهای عاشقانه‌اش رو براتون بخونم. بعد صحبت رو میدم به علی جان که نامه‌هاشو برای آیدا نوشته براتون بخونم. این شعرشو خیلی عاشقانه است. رویت آزمون تلخ زنده به گوری، چه بیتابانه تو را طلب می کنم. در پشت سمندی گویی نوزین که قرارش نیست و فاصله تجربه بیهوده است. روی پیرهنت اینجا و اکنون، کوها در فاصله سردند، دست در کوچه و بستر حضور مأنوس تو را می جوید و به راه اندیشیدن یأس را رج می زند. بی نجبای گشتانت فقط و جهان از هر سلامی. سومین اتفاق بزرگ زندگی شاملوه. موقعی که شاملو از نظر روحی خیلی خیلی پایین بود، ما درباره زندگی خصوصی شاملو برای زن قبلیش صحبت نمی کنیم، چون شاملو هیچ موقع درباره‌اش صحبت نکرده. ولی بعد از این اتفاق، این آشنایی، ما میبینیم که تأثیر این عشق واقعا تمام آثار شاملو ما میبینیم. درست بعدش کتاب آیدا در آینه رو، دفتر شعر آیدا در آینه رو میاره که من یکی دو تا شعرش خوندم. حالا از سحر عزیز میخوام بیاد شعر خود آیدا در آینه رو برام بخونه. این شهوانی ترین بوسه ها را به شرمی چنان مبدل می کند. جاندار قارچی از آن سوج می جوید تا به صورت انسان برآید. و گونه هایت با دشیار مبرم که غرور تو را هدایت می کنند و سرنوشت مرا که شب را تحمل کرده ام. بیان که به انتظار صبح مسلح باشم و بکارتی سربلند را از روز میخانه های داد و ستد سر به مهر باز آورده‌ام.
هرگز کسی این گونه فجی به کشتن خود بر نخواست که من به زندگی نشستم و چشمانت راز آتش است و عشقت پیروزی آدمی است هنگامی که به جنگ تقدیر می‌شود و آغوشت اندک جایی برای زیستن اندک جایی برای ماندن و گریز از شهر که با هزار انگشت به وقاحت پاکی آسمان را متهم با نخستین سنگ ها آغاز می شود و انسان با نخستین درد در من زندانی ستمگری بود که به آواز زنجیرش خومه می کرد من با نخستین نگاه تو آغاز توفان ها در رقص عظیم تو به شکوه مندی نیلوکی می نوازم و ترانه رکهایت آفتاب همیشه را طالب می کند بگذار چنان از خواب برایم که کوچه های شهر حضور مرا دریابم دستانت آشتی است و دوستانی که یاری می دهند تا دشمنی از یاد برده شد پیشانیت آینه بلندی است تابناک و بلند که خواهران هفتگانه در آن می نگرند تا به زیبایی خویش دست دو پرنده بی طاقت در سینه‌ات آواز می‌خواند تابستان از کدامین را فرا خواهد رسید تا آتش آب‌ها را گوارتر کند تا در آینه پایدارایی عمری دراز در آن نگریستم من برکه ها و دریاها را گریستم ای پریما در قالب آدمی که پیکرت جز در خلواره ناراستی نمی‌سوزد حضورت بهشتیست که پرید از جهنم را توجیه می‌کند دریایی که مرا در خود غرق می‌کند تا از همه گناه ها و پیروز شسته شدم و سپیده دم با دست هایت بیدار پاترین پتیت پلاس پور ویور Petite place pour mourir. Refuge de ceux qui fuient la ville impudente quand elle accuse de ses mille doigts la pureté du ciel. La montagne commence avec les premières roches. L'homme commence avec sa première souffrance. En moi, demeuré un prisonnier cruel qui ne s'habituait pas aux plaintes de ses chaînes. Je commence par ton premier regard. Chamblou commence par le premier regard de Aïda. Et c'est grâce à Aïda qu'on a aussi Chamblou. Sinon, il finissait comme Hedayat. Malheureusement, j'ai pas pu l'avoir Aïda au téléphone. Je l'ai appelé depuis hier. Pour lui annoncer qu'il y avait cette soirée et puis surtout lui dire combien
sa place est importante. C'est grâce à elle qu'on a Chamblot. Alors il lui écrit cette lettre. آیدای خوب من، روزگار درازی بود که شعر را گم کرده بودم. این روزها احساس می کنم که شعر دوباره در من جوانه می زند. به بهار می مانی که چون می آید درخت خشکیده شکوفه می کند. برای فردای من چه رویاها در سر دارم، آن رنگین کمان دور دستی که خانه ماست و در آن شعر و موسیقی لبان یکدیگر را می‌بوسند و در وجود یکدیگر آب می‌شوند. از لذت این فردایی که انتظارش قلب مرا چون پرده نازکی می‌لرزاند، در رویای مداوم سیر می‌کنم. میدانم که در آن سوی یکی از فرداها هجلگاه موسیقی و شعر در انتظار ماست و من در انتظار آن روز درخشان آرام ندارم و هر دم میخواهم فریاد بکشم آیدای من، شتاب کن شتاب کن، که در پس این اولمپ سحرانگیز همه خدایان به انتظار ما هستند. معنی با تو بودن برای من به سلطنت رسیدن است. چقدر در کنار تو مغرورم. به من نگاه کن که چه تنها و خسته بودم و حالا به برکت قلب تو که در کنار قلب من میتپد، چه شاد و چه نیرومندم. آیدای من، تو معجزه‌ای. روزگار درازی شد که همه چیز از من گریخته بود، حتی شعر که من با آن در این سرزمین کوس خدایی می زدم. می پنداشتم که عشق هرگز دیگر به خانه من نخواهد آمد. می پنداشتم که شعر برای همیشه مرا ترک گفته. می پنداشتم که شادی کبوتری است که دیگر به بام من نخواهد نشست. می پنداشتم که نه، تنهایی دیگر دست از جان من نخواهد کشید و خستگی دیگر روح مرا ترک نخواهد کرد. تو طلوع کردی، عشق باز آمد، شعر شکوفه کرد و کبوتر شادی بال زنان بازگشت. تنهایی و خستگی بر خاک ریخت. من با تو هم و آینه های خالی از تصویرهای مهر و امید سرشار می شدم. کنار تو خود را بازیافتم، به زندگی برگشتم و امیدهای بزرگ رویایی ترانه های شادمانه را به لبهای من باز آوردم. هرگز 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 هیچ چیز در پیرامون من از تو عظیم‌تر نبوده است. تو شعر را به من باز آورده ای. تو را دوست می‌دارم و سپاست می‌گذارم. خانه فردای ما خانه ایست که در آن شعر و موسیقی در پیوندی جاودانه به ابدیت چنگ می‌اندازد. این نامه ایست که شاملو برای آیدا گفته و میبینیم که چقدر اهمیت آیدا در زندگی شاملو و اون چیزایی که من خودم به چشم خودم دیدم. اینو واقعا شاملو رو بعد از اون همه یأس و ناامیدی ما از آیدا داریم. سفر حجمی در خط زمان، حجمی سفر حجمی در خشک زمان، حجمی با تصویری کامل. و چنین است
کسی میماند و کسی میماند. و به راستی فروغ و شاملو موندنی هم. سال 45 تراژدی فروغ اتفاق میفته در تصادف جاده کن و شاملو در مرثیه خاک این در سوگ فروغ این شعر رو میسروده. بر درگاه کوه میگریم، بر آستانه دریا و علف. به جستجوی تو در میبر بادها میگریم، در چهار راه فسون، در چهار چوب شکسته پنجره‌ای که آسمان ابرآلوده را قابی کهنه میگیرد. به انتظار تصویر تو این دفتر خالی تا چند برق خواهد خورد. جریان باد را پذیرفتن و عشق را که خواهر مرگ است و جاودانگی رازش را با تو در میان نهاد، پس به هیئت گنجی در آمدی. بایست با آزنگیست گنجی از آن دست که تملک خاک و دیاران را به دینسان دلپذیر کرده است. نامت سپید دمیست که بر پیشانی آسمان می گذرد. متبرک باد نام تو و ما همچنان دوره می کنیم شب را روز را. همونطور که بعد از 28 مرداد فضا بسته و بسته تر میشه و مبارزای اون زمان تحت تاثیر اتفاقای جهانی که اون زمان انقلاب کوبا، چگوارا، جنگ چریکی، جنگ ویتنام و مبارزین اون زمان هم دست به اسلحه میبرن و شاملو احترام خیلی خیلی بالایی برای اینا قائل بود. اصلا یک قسمتی از شعرش و یک تماتیکی از شعرش رو به این مبارزین برای مبارزین سروده به نام و یک کلمه خیلی زیبایی هم شاملو درست کرده به نام کاشفان فروتن شوکران. شوکران همون جام زهری که سهراب اگه بگیم اولین شهید تاریخ به خاطر اینکه از ایده‌هاش نخواست صرف نظر کنه نوشی و مرگ را پذیرا شد. کاشفان فروتن شوکران داستان همین مبارزینی هستش که به با این اعتقاد که بتونن جونشون رو بذارن برای اینکه بتونن علیه شرایط خیلی خیلی سخت اون موقع
جورشون رو گذاشتم و شاملو یک قسمتی از شعرش رو گفتم گذاشته برای اینا. من این شعر دفتر ابراهیم در آتش، شعر خطابه تطهیم که برای در واقع چگوارا خونده و یه جوری برای تمام این مبارزین، گفتم یک نمونه ای از این شعر شاملو هم بخونم چون براش خیلی مهم بود. اگه زحمت بکشید. همسازند همساز سای سانانند، محتاط در مرزهای آفتاب، در هیئت زندگان مردگانند. وینان دل به دریا افکنانند، زندگانی دوشا دوش مرگ، پیشا پیش مرگ، هماره زنده از آن سپس که با مرگ، و همواره بدان نام که زیسته بودم، که تباهی از درگاه بلند خاطرشان شرم سار و سرفکنده می گذرد. کاشفان چشمه، کاشفان فروتن شوکران، جویندگان شادی در مجری آتششان ها، شعبد بازان لبخند در شب کلاه در، با جا پای جرد تر از شادی در گذرگاه پرندگان، در مقابل تندر می ایستند، خانه را روشن می کنند و می میرند. چه قسمت اولش در واقع برای کسایی که یه سری اپورتونیست، یه سری به اصطلاح برای منافع شخصی خودشون، تو قسمت اولشه اون غافلان که میگه این قسمته، تا اونجا باید میگه در هیئت زندگان مردگانن، این برای این تیپ آدم هاست. بعد تو قسمت دومش وقتی میگه وینان دل به دریا افکنان، دل به دریا افکنان منظور همین مبارزین هستن که جونشون رو میذارن و بعد در این را فقط این توضیح میدادم چون این دو قسمت داشت میشه. مرسی آقای. Yeah.
خیالی از پیدا نیست و خونخواه مرهمی بر شعله زخمی نشور شعله بر سرمای درون تسکینی بر حضور وحن و دنج رهایی بر گریز حضور سیاهی بر آرامش آبی و سبزی برگ چه بر ارغوان برای همه و اینجا ترجمه شعری که از مارگوت بیکر میکنه الان خودش اونجوری که توضیح میده بخونم بهتره. چیزی که من و دوستم محمد زرینبار را به برگردانشان برانگیخت، یعنی این شعرها را، نگاه تازه این شاعر به محیط تنگ و انسان‌های غمگین و زندگی رنجبار اجتماعی است. برداشت دیگرگونه‌ای از مسائل و آداب و عادتی که پاپیچ انسان‌ها شده است. و از آنجا که رهایی از چنگالشان به آسانی میسر نیست، کوشیده است با به دست دادن تفسیر تازه‌ای از مصداق‌ها تلخی و سنگینیشان را بکاهد. سادگی شگفت آور شعرها غالباً مانع آن بود که به صورتی قابل پذیرش به فارسی درآید. لاجرم گفتنی است که گاه فقط اندیشه‌ای از او منتقل شده است و گاه تنها تهرنگی از آن در قالب دیگر. و در حقیقت وقتی که شعرهاشو میخونیم، یعنی ترجمهاشو میخونیم، من که سریع میفهمم که رنگ شاملو داره. پس این نفس را برارم، پیش از آن که پرده فرو افتد، پیش از پژمردن آخرین گل، برانم که زندگی کنم، برانم که عشق ببرزم، برانم که باشم. در این جهان ظلمانی، در این روزگار سرشار از فجایع، در این دنیای پر از کینه، نزد کسانی که نیازمند منند، کسانی که نیازمند ایشانند، کسانی که ستایش انگیزند، تا دریابم
شگفتی کنم باز شناسم کیم، که میتوانم باشم، که میخواهم باشم تا روزها بی ثمر نمانم، ساعتها جان یابم، لحظه ها گرانبار باشد، هنگامی که میخندم، هنگامی که میگریم، هنگامی که لب فرو میبندم، در سفرم به سوی تو، به سوی خودم، به سوی حقیقت که راهیست ناشناخته، پرخاک، ناهموار. که باری در آن گام می‌گذارم، که در آن گام نهادم و سر بازگشت ندارم، بیان که دیده باشم شکوفایی گلها را، بیان که شنیده باشم خروش رودها را، بیان که به شگفت درآیم از زیبایی خلقت. اکنون مرگ، اکنون مرگ می‌تواند فراز آید، اکنون میتوانم برافتم، اکنون میتوانم بگویم که زندگی کردم. البته شعرهای مختلف، مثلا شعرهایی که حیرت آوره، یعنی خرده و اینجور ترجمه کردن برای من یه چیز غیر ممکنه، همونطوری که ایرج میرزا را اون روز که شنیدم رضا جان ترجمه کرد که برام غیر ممکن بود، دیدم معجزه میشه. برحال مرسی رضا جان، اینو آخرین لحظه بهش تلفنی گفتم میتونی همراهی بکنی که این شعر رو با من همراهی میکنی. قهوه رو ریخ تو فنجون، شیر رو ریخ رو قهوه، قند رو انداخت تو شیر قهوه، با قاشق چای خوری همش زد، شیر قهوه رو خورد و فنجون رو گذاشت. این که به من چیزی بگه، سیگاری چاق کرد و دودش رو حلقه حلقه بیرون داد، خاکسترش رو تکون تو زیر سیگاری. این که به من چیزی بود یا نگاهی، پاشد کلاشو گذاشت سرش، بارونی شد تنش کرد چون که داشت میبارید، وزیر بارون از خونه رفت بی یک حرف، بی یک نگاه، سرمو گرفتم تو دستامو، اشکام سرازی شد. Il a mis le café dans la tasse. Il a mis le lait dans la tasse de café. Il a mis le sucre dans le café au lait. Avec la petite cuillère, il a tourné, il a bu le café au lait. Il a reposé la tasse sans le parler. Il a allumé une cigarette, il a fait des ronds avec la fumée. Il a mis les cendres dans le cendrier, sans me parler, sans me regarder. Il s'est levé, il a mis son chapeau sur sa tête, il a mis son manteau de pluie parce qu'il pleuvait, et il est parti, sous la pluie, sans une parole, sans me regarder. Et moi j'ai pris ma tête dans ma main et j'ai pleuré.